سلام دوستای عزیز، خوش آمدین به برنامه آشپزی. من حامد ولی در خدمت شما قرار دارم. امروز استاد امید برای شما غذای جدید قرار است معرفی کنه که کدام غذا است، چطور تهیه میشه، از کدام مواد استفاده میکنیم. اول از زبان خود استاد امید میشنویم. سلام دوستای عزیز، ما امروز برای شما چیکن وینگز آماده میسازیم. چیکن وینگز به نظر من دوستای عزیز از نامش پیداست، در کشورهای خارج در هر کشور استفاده میشه. چیکن وینگز بال مرغ. بال مرغ. اگر دوستان موافق باشن استاد امید برشان مواد لازمه را معرفی کنیم. دوستان، ما قسمی که بر شما گفتم که مواد لازمه را بر شما معرفی میکنیم. قسمی که میبینید چیکن وینگز است و نمک چینایی، رنگ، سیر، مرچ سرخ دانه‌دار، ادرک پودر، لسان پودر و آب لیمو. این را با هم میکس میکنیم. اگر اجازه تان باشه دوستان، از بال مرغ شروع میکنیم. بسیار عالی. گوشت وینگز، چیکن وینگز آماده است. یک کمی که سیر میپرتیم به خاطر خوشبوییش. نیم قاشق سیر استفاده کردن و همچنان سیر خشک. بیشتر بر شما گفتم لسان پودر یعنی سیر پودر سیر. خب بسیار عالی. و زنجبیل یا پودر ادرک. بله. پودر ادرک. مرچ سرخ دانه‌دار نیم قاشق، مرچ سرخ پودر نیم قاشق، 4 قاشق آب لیمو، 4 قاشق آب لیمو و مقداری را که شما مساله‌جات استفاده کردیم. رنگ شیرین، نمک چینایی نیم قاشق، نمک چینایی، نمک قدر ضرورت، نمک بسیار کم. بسیار عالی. این با هم مخلوط میکنیم. چی مقدار گوشت استفاده کردین؟ گوشت تقریبا وینگز فقط استفاده کردین؟ از وینگز 5 مرغ. از 5 مرغ وینگزش گرفتیم. از 5 مرغ وینگزش گرفتن. 10 پیس میشن. 10 پیس شده. مقدار مساله‌جات هم که برای شما نشان دادن استاد امید، در حساب 10 پیس وینگز اما قدر مساله را استفاده کردن. خب دوستا، گوشت تخته شده آماده است. خب بسیار عالی. دوستان عزیز، استاد امید میگه که گوشت آماده شده. بعد از این باید چیکار کنیم؟ میریم آشپزخانه، این را آرد میزنیم و در روغن بریان میکنیم. بسیار عالی. دوستان عزیز، بیننده ما باشین، ما را تعقیب کنین. ما و استاد امید میریم به طرف آشپزخانه تا باقی مانده کارهایی را که لازم است انجام بدیم تا چیکن وینگز تهیه شود ببینید. دوستان عزیز، ما را تعقیب کنین. برگشتیم به آشپزخانه. دوستای عزیز، با استاد امید هستیم. استاد امید قرار است بر ما چیکن وینگز تهیه کنن. استاد امید، چیکن وینگز کدام کارش باقی مانده تا انجام بدیم؟ چیکن وینگز آماده است. ما ضرورت داریم به آب و آرد. اول باید در آرد زده شود. میبینید دوستان، با این شکل گرد کنین ایران. بعد آن بالا کنین و آب بزنین. بعد دوباره بسیار عالی. یک بار با آرد مخلوط کردین، باز دوباره آب کشیدین، باز دوباره با آرد مخلوط کردین. دیگر آماده شد. 8 دقیقه وقت می‌گیریم. 8 دقیقه در روغن سرخ میکنیم. به خاطر با آب مخلوط کردن دوبار که مکمل آرد بچسبه. بله. رنگش هم روشن‌تر میاد و فکر میکنم کریسپی میاد.
سلام دوستای عزیز، امیدوار هستم هر کجایی که هستین، چی در داخل چی در خارج. اگر ما در آشپزخانه ما فرایر نداشته باشیم چه کار کنیم؟ میتونیم که در یک دیگ یا در یکان کراهی؟ بله، کراهی یا ساسپان میتونیم که روغن پرتیم داغ کنیم و دو پخته کنیم. خب درجه حرارت فرایر با درجه حرارت گاز اول روغن داغ شد خب و با آتش زیاد و آتش وقتی که روغن داغ شد آتش شکم میکنی وینج میپرتی و بازم 8 دقیقه صبر میکنیم شعله‌اش کمتر کنیم بعد از اینکه روغن داغ آمد. چون در هر آشپزخانه فرایر نیست، مخصوصا در آشپزخانه خانه ما اصلا فرایر نیست، شما میتونین که به گفته استاد یا از دیگ یا از ظروف استفاده کنین و روغن داغ کنین. بعد از اینکه روغن داغ آمد شعله‌اش کم کنین و همزمان وینگز را که شما میکس کردین با آرد و مسالجاتی که برای شما در این ویدیو نشان داده شد میتونین باز هم رو در روغن سرخ کنین و 8 دقیقه باید در روغن سرخ شود. دوستای عزیز، امیدوار هستم هر کجایی که هستین، چی در داخل چی در خارج، دور و صحت و سر حال باشین. باز هم برنامه آشپزخانه است و امروز یک غذای دیگر برای شما در نظر گرفتیم، غذای کاملا متفاوت دیگر که میخوایم مهمانشان شویم داخل. 8 دقیقه پوره شد استاد؟ فقط وینگ آماده میمانیم که روغن بذارم خشک شود کاملا میوید بعدا بسیار عالی. دوستان عزیز، سلیقه کاری یا سلیقه آشپزخانه برمیگرده به خود شخصی که آشپزی میکنه. معمولا استاد امید در وسط برنامه گفته که بیاین یک مقدار چپس هم سرخ میکنیم، آماده میکنیم تا دیزاین غذای ما مقبول تر شود. از کچپ استفاده میکنیم و اگر مایل باشین دوستان عزیز با هم طعمش میچشیم. البته چیکن وینگز در اکثر کشورهای مختلف دنیا تهیه میشه، طعمش هم به احتمال زیاد فرق میکنه، مخصوصا در KFC که مشهور است. امروز استاد امید برای ما چیکن وینگز تهیه کردن، با هم میبینیم طعمش چطور است. دوستان عزیز با هم طعمش میچشیم. بسیار خوشمزه، هرچند چیکن وینگز قبلا هم خورده بودم اما در افغانستان چیکن وینگز به این خوشمزگی مثل استاد امید فکر نکنم کسی تهیه کرده بتونه. شما عین ترتیبات را که استاد گفتن، عین مراحل را که استاد گفتن شما مد نظر بگیرین. من فکر میکنم عین چیکن وینگز تهیه کرده میتونن که فوق العاده خوشمزه آمده. دوستان عزیز بیننده برنامه‌های بعدی ما باشین، غذاهای مختلفی را که ما در این ویدیوها به شما معرفی میکنیم تعقیب کنین، در خانه تهیه کنین و از تنوع غذا لذت ببرین. تا برنامه بعدی و غذای متنوع مختلف دیگه شما را به لای پاک و بی‌نیاز میسپاریم. خداحافظ.